بریم یه آلبالو پلوی خوشمزه رژیمی درست کنیم. هسته آلبالوها رو در میاریم، میریزیم تو قابلمه تا یک کمی بپزه. آب بهش اضافه نمی کنم چون خودش آب میندازه. اگر شیرین دوست دارید شکر اضافه کنید. من هویج رو با رنده درشت رنده کردم، میتونید که خلالی کنید. به آلبالو اضافه میکنم، اجازه میدم با آب آلبالو کمی نرم بشه و بهش دارچین میزنم. برنج آبکش میکنیم و بعد یک لایه برنج، یک لایه آلبالو هویج و زعفرون بهش اضافه میکنم. فقط اگر دادید آقاتون این کار رو انجام بده مراقب باشید نسوزونه دستتونو. تا برنج دم بکشه پیاز رو سرخ میکنم. مرغی که از قبل آب پس کردم با ادویه ها ریش ریش میکنم و به مرغم اضافه میکنم و بهش زعفرون میزنم. توی این مرحله اگر که دوست دارید ترشتر باشه غذاتون میتونید زرشک بهش اضافه کنید، ولی من به خاطر اینکه کامران زرشک نمیخوره اضافه نکردم. خب برنج دم کشید. من آلبالوام خیلی کم بود، شما بیشتر بریزید. موقع سرو یک لایه برنج و یک لایه از مخلوط مرغتون رو بریزید و همینطور لایه لایه ادامه بدید. من اینو از هیچ جا یاد نگرفتم، اختراع خودمه، یعنی همینجوری فکرم چجوری درست کنم، هیچ جا سرچ نکردم. پس اگر متفاوته با چیزی که تا حالا دیدین یا خوردین بدونید که جریانش چیه. نوش جان.